با مقصد اجرای دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به پیشگیری نصب و استفاده استحصال تجهیزات‌های کریپتواسعار غیر مقصدناک و غیر قانونی استفاده بردن نیروی برق پس کردن تلفات آن و جمع‌آوری پوره مبلغ نیروی برق استفاده شده ستاد دائم عمل کننده تشکیل گردیده جلسه آن با اشتراک معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان عثمانعلی عثمانزاده در شهر باختر دایر کرده شد که در آن مسئولین یک قطار وزارت اداره‌ها، راهبران مقامات‌های حفظ حقوق و راهبریت تشکیلات‌های ساحه برق منطقه باختر اشتراک نمودند. ضمن برآمد خود معاون سروزیر مملکت اظهار داشتند که یکی از هدف‌های استراتژی حکومت مملکت به دست آوردن استقلالیت انرژتیکی و استفاده ثمرناک آن به شمار می‌رود. با این مقصد شروع از سال‌های اول صاحب استقلالی حکومت جمهوری تاجیکستان به رشد این ساحه اهمیت اولین درجه ظاهر نموده بهر بنیاد و برقرارسازی تعمیر و تجدید اینفراستراکچور ساحه و ثمرناک و عاقلانه استفاده بردن نیروی برق تدبیرهای مشخص می‌اندیشد. طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره وارد نمودن الوه‌ها به کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان برای دخالت کردن به تجهیزات حسابی برقی با مقصد نسپاریدن مبلغ استفاده قوه برق یا به پیوست شدن به تجهیزات حسابی برقی استفاده بردن قوه برق جوابگری جنایتی محروم نمودن از آزادی با مهلت 10 سال مقرر گردیده است. در ادامه وضع واقعی زیرایستگاه‌های برقی عامل اساسی افزایش تلفات نیروی برق نشاندهنده‌های تجارتی قرضداری جمع‌آوری مبلغ نیروی برق استفاده شده از معیارهای مقرر گردیده زیاد استفاده بردن نیروی برق مورد تحلیل قرار گرفته بهر برطرف سازی مشکلات جای داشته در این سمت شخصان متصدی موظف گردیدند زیرا با تکیه به تحلیل‌های آماری گفته شد که تلفات نیروی برق بیشتر در شبکه‌های برق ناحیه وخش، کوشانیان، جامی و شهر لوکم به نظر می‌رسد که در بعضی از ناحیه‌ها زیاده از 30% را در بر می‌گیرد. از جانب معاون پروکورور گنرالی وابسته به نصب و استفاده تجهیزات استحصالی کریپتواسعار در جمهوری و مشخصاً در فیلیال شبکه‌های تقسیمات برق در شهر باختر غیر مقصدناک و غیر قانونی استفاده بردن نیروی برق سخنرانی نموده عاید شخصانی که دست به قانون ویرانکنی زده‌اند معلومات داده شد. اینچنین تاکید نمودند که نسبت راهبران شبکه‌های برق و معاونان آنها ناظر و نظارتچیانی که در حالت از عهده وظیفه نبرآمدند چاره‌های ضروری اندیشیده شده از کار آزاد کرده می‌شوند.